با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه زنگ سلامت در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و این روزهای سخت و دشوار پشت سر بگذاریم و بتونیم دوباره به سلامتی و بازسازی کشورمون برگردیم و مخصوصا از نظر سلامتی و ارتقای وضعیت سلامت عمومی در کشورمون و همچنین قوانین و مسائل مدیریتی کشورمون که خیلی کارها هست و همه با همدیگه بتونیم با کمک از متخصصین شایسته و مدیران شایسته بتونیم وضعیت سلامت کشورمون رو بهتر بکنیم. که خب بازم به شما عزیزانی که اگه احیانا جوانی فردی هموطنی از خانواده‌تون از دست دادین تسلیت عرض میکنم. هممون در این 3-4 هفته نه خواب خوب داشتیم، نه استراحت کافی داشتیم، در فضای فیزیکی و تو خیابون‌ها اون همه تظاهرات و اعتصابات بوده تا به فضای مجازی که صبح تا شب در کلاب هاوس، توییتر و سوشال میدیا و همه جا مرتب همه در حال بحث و گفتگو و مناظره با همکار و دوست و آشنا و فامیل هستیم و تمام اینها به هر حال باعث میشه که استرس زیادی به همه ما وارد شده. امیدوارم که در کنار این مسائل بتونید لااقل با 4 تا نفس عمیق حتی هر نیم ساعت که یه نفس عمیق اینجوری که بکشیم باعث میشه تمام مایچه‌های گردن و شونه و اینا آرامش پیدا بکنن، یه مقدار حداقل بتونیم به وضعیت سلامتمون کمک بکنیم. خب بنده راستش دوست دارم برنامه‌های زنگ سلامت در رابطه با سلامت باشه، ولی خب از اونجا که برنامه قبلی را یه سری نکاتی در رابطه با منتقل کردن مجروحین و زخمی ها صحبت کردم، وقت کم بود و به طور خلاصه بهشون اشاره کردم. چند نفر از بینندگان سوال کرده بودن که ترجیح دادم باز در این برنامه این مسئله یکم با اطلاعات بیشتر و کیفیت بهتر براتون ارائه بدم. و همچنین ببینید دوستان، ما دیگه بعد از الان هفته 4 که این اعتراضات در کشور ما شروع شده، تقریبا برای همه مردم کشورمون و همچنین همه دنیا ثابت شده که این حکومت فاسد و آدمکش بایستی بره و خودشون هم میدونن که رفتنی هستن، مردم هم میدونن رفتنی هستن، ولی خب متاسفانه هنوز یک تقریبا میتونیم بگیم این قشر میان سال ما به خاطر محافظه کاری و همچنین ترس و فشاری که در طی 43 سال اینها به مردم وارد کردن هنوز یه مقدار همراهی لازم رو نمی کنن. که امیدوارم شما عزیزانی هم که تقریبا از یا بچه و نوجوان بودیم انقلاب شد یا بنده شخصا 7 سالم بود که انقلاب شد، از اون موقع تا الان به طرق مختلف مردم مغزشویی کردن، از سخنرانی های یک سری آخوندهای بی سواد از مدرسه صبح که می رفتیم با سخنرانی اینا شروع می شد، 1 ساعت حرف می زدن، باز موقع ظهر که نماز جماعت می زاشتن ما رو به زور می بردن نماز جماعت و باز مراسم های مختلف. تمام این 43 سال و مردم و غمگین و پژمرده نگه داشتن و این باعث شده که مردم ما خیلی دپرس و ناراحت و غمگین شدن در طی مدت و نتیجهش هم دیدیم. وقتی که به زور شما یه نفر رو وادار بکنید که هر روز 1 ساعت و نیم به سخنرانی یک آخوند در مدرسه که باعث ریاضی درس داده بشه، زبان درس داده بشه، ادبیات درس داده بشه، فیزیک و شیمی درس داده بشه، طبیعی است که در جوانان این عکس عمل منفی ایجاد میکنه و وقتی که به سن نوجوانی و دیپلم به بعد میرسن دیگه راهشون رو کاملا جدا میکنن، برای اینکه نه اینها مسائل دینی هست، نه مسائل عرف هست، نه مسائل فرهنگی هست، یه چیزی از خودشون در آوردن و خوشبختانه با همین کار اینها باعث شد که مردم ما روز به روز آگاهتر بشن و نهایتاً به اینجا برسیم که برای همیشه راهی پیدا بکنیم از شر این حکومت فاسد. و وقتی آدم با ترس زندگی بکنه دیگه یه جورایی اونو قبول میکنه، در صورتی که جوانان ما خوشبختانه با استفاده از اطلاعاتی که از طریق اینترنت دسترسی دارن، با مقایسه‌ای که با کشورهای دیگه دارن، متوجه شدن که این شرایط زندگی نرمال نیست
نه کارمون درست بود، نه خوابمون درست بود، نه زندگیمون، نه تفریحمون، نه شادیمون. اصلا شادی که یکی از مهمترین مسائل برای رشد و ارتقای فکری مردم هست، اینا از ما گرفتن و به همین دلیل هم به جای رسید که این انفجار پیش اومد و خوشبختانه برای همیشه کشور ما هم به جایی میرسه که حرفی داشته باشه و با استفاده از استعدادهای درخشان و مردم باهوشی که ما داریم میتونیم یکی از کشورهای خوب دنیا باشیم و بتونیم بهترین زندگی رو برای خودمون مردمان داشته باشیم. در رابطه با مسائل سلامت، همونجوری که در اول برنامه اشاره کردم، کارهای خیلی زیادی هست که بایستی انجام بشه که امیدوارم بعد از سرنگونی این آخوندها همه با همدیگه بتونیم کمک بکنیم، مخصوصاً از مسائل آموزشی گرفته که اشاره کردم در این برنامه. فکر کنم 27 واحد در یه رشته مثل فیزیوتراپی یا سایر رشته توانبخشی به معارف اسلامی و تاریخ اسلام و تاریخ خمینی و کشته شدن و آیات رساله خمینی و خب اینو چه ربطی به رشته توانبخشی داره؟ من فیزیوتراپیست، من کاردرمان، من بیناسنجی، من پزشک بایستی یاد بگیرم بیمار خوب بکنم، نه اینکه بیان این خرافات و دروغ ها رو در دانشگاه، اونم نه یه واحد دو واحد، 27 واحد به دانشجو این چرندیات رو یاد بدن. خب از اون ور این یعنی از دست دادن دروس علمی، این یعنی از دست دادن دروس های عملی که به هر حال آموزش یکی از مسائلی که باعث در کشور ما بلافاصله درست بشه. مسئله بعدی مسئله اخلاق حرفه‌ایه که این رژیم آدم کش به جای اینکه بیاد اصول پروفشنال و اخلاق حرفه‌ای رو به همکاران رشته پزشکی و توانبخش یاد بده، آوردن به جاش غسل میت و نمیدونم دفن و کفن رو یاد میدن و اینکه نماز آیات چجوری بخونی و اونو چه کار کنی و اینو چه کار بکنی. اونو دوستان عزیز، بنده نمیخوام به مسائل دین و اینا کار ندارم، مسائل دینی بایستی به طور شخصی انجام بشه. ببینیم الان کشورهای همسایه‌مون رو نگاه کنیم، ترکیه مگه مسلمان نیست؟ مگه مصر مسلمان نیست؟ لبنان مسلمان نیست؟ همون لبنانی که خود اینا این همه پول مردم بهش میبرن و کمک میکنن از بالای لبنان بخورن، اونو حجاب آزاده. به هر حال این مسائل رو همه مفسرین و افراد مختلف صحبت کردن، بنده نمیخوام وارد بشم. فقط در رابطه با مسائل سلامت بایستی صدها کار بشه، ارتقای سلامت عمومی، تبلیغ ورزش و نحوه زندگی سالم، خدمات رسانی به طرق پروفشنال و غیر دینی. نمیدونم ما چجوری میتونیم مسائل دینی رو بیاریم تو مسائل درمانی دخالت بکنیم که یکی دوتا هم نمونهش نیست. به جای اینکه بیان اخلاق حرفه‌ای یاد بدن و پروفشنال تربیت بکنن، اومدن اونا رو اصلا حرفی ازش زده نمیشه. یکی دو سال شنیدم اخیراً میخوان بیارن تو مباحث برنامه‌های دانشگاهی، ولی میان به جاش خرافات و چرندیات و آموزش میدن، در صورتی که مسائل دیگه مهمتر از آنها وجود داره. خب مسئله دیگه ای که بایستی خیلی حائز اهمیت قرار بگیره و بعداً درست بشه، مسئله پابلیک هلث هست که سلامت عمومی مردم، و این یعنی مدیریت خیلی خوب از سیل و زلزله گرفته تا نحوه زندگی سالم، تا نحوه کار و فعالیت مردم و ده ها فاکتور دیگه که بایستی با استفاده از متخصصین و کارشناسای با تجربه و علم بالایی که در کشورمون داریم بتونیم اینا همه رو مدیریت بکنیم که این حکومت در این 43 سال از ما دریغ کرد و بنده قبلا هم گفتم به طور عمد به این مسائل نپرداخت که مردم بیمار و دپرس و پر از استرس داشته باشیم. خب یه نکته دیگه که بهش اشاره بکنم و بریم سر مسائل کمک به مجروحین و غیره. ببینید دوستان، اگه یادتون باشه چند ماه پیش یه برنامه داشتیم به اسم 10,000 قدم در روز که خوشبختانه خیلی از مردم کشورمون در نقاط دنیا و مخصوصا ایران مشارکت نمودند و هنوزم خیلی از شما عزیزان انجام میدین. بنده توصیه داشتم به همه شما عزیزانی که انجام میدادین 10,000 قدم در روز و یا کسانی که میخواین انجام بدین، واقعا یکی از بهترین فرصت هاست که شما بیاین بیرون در این روزا و 10,000 قدمتون رو انجام بدین. بنده نمیگم برین تظاهرات، برین چیکار بکنید چیکار نکنید،
کسی که دوست داره، کسی که وطنش رو دوست داره، کسی که خونش به جوش میاد با دیدن این صحنه‌های وحشتناک، طبیعتاً بدون شک و تردید میره و کمک میکنه به آزادی کشورش. ولی شمایی که به هر دلیلی، حالا ترس، مسائل دیگه، یه هر چی، سن بنده کار ندارم، شما به عنوان یه وطن پرست، یه ایرانی و یک کمک کوچکی که میتونین بکنید، از فردا پاشید برین تو خیابون روزی 10,000 قدمتون پیاده روی بکنید. حالا چرا؟ اولا که این 10,000 قدم در روز پیاده روی باعث میشه که سلامتیتون خیلی بهتر بشه و 10ها مشکل و بیماری رو بهبودی ببخشید و خوب بکنید، که امیدوارم به برنامه مربوطه هم مراجعه بکنید، اطلاعات علمی رو به دست بیارین. و دوما تصور بکنید در هر شهری 5,000 نفر، 10,000 نفر، حتی به طور جداگونه هر کی در هر جایی از شهر راه بره. این یعنی کمک به آزادی ایران. وقتی که 10,000 نفر، حتی میشه تعداد خیلی بیشتری بیان تو پارک‌ها، تو پیاده‌روها، فقط پیاده‌روی بکنید، این یعنی کمک به آزادی، این یعنی کمک به شکست این مأمورین بی وجدان و بی شرف که آدم واقعا این کلیپ ها رو میبینه، بی خانم مظلوم و تنها و ضعیف لگد میزنن، با تفنگ، قنداق تفنگ میزنن به پشت گردن زندانی. اینا رو دیگه همه دیدیم دوستان. پس شمایی که تظاهرات نمیرین، شمایی که دوست نداری برین، شمایی که میترسی، شمایی که هر دلیلی وجود داره نمیرین مبارزه بکنید و با اینا درگیر بشین، لطفاً برین پیاده روی بکنید 10,000 قدم در روز. با این کار میشه صدها هزار نفر در همه جای ایران بیاد بیرون و این شلوغ شدن خیابون‌ها با وجود شما افراد برای پیاده روی یعنی که کمک به ضعف مأمورین رژیم و یه مقداری هم تأثیر روحی میذاره برای جوانایی که دارن در جلوی گلوله ها و غیره می جنگن. به هر حال دوستان، شرایط کشور ما شرایط خیلی سختیه. در کردستان، در سنندج، مریوان، این شهرها اخبار رو همتون میشنوید. متاسفانه علنا دارن با گلوله به زن و مرد و جوان و داخل خونه ها شلیک میکنن و امیدوارم که شما مردم در هر جا و هر شرایطی هستین در اندازه خودتون سهم و وظیفتون انجام بدین. ما فرصت اینو نداریم که سکوت بکنیم بگیم حالا ببینیم چی میشه. اینها دارن میکشن هموطنان ما را، زن و بچه و این همه کودک کشتن تو این چند هفته، این همه نوجوان زخمی شده، از مهسای عزیز بگیر تا نیکا و تا غیره و غیره که آدم دیگه نمیتونه اسمهاشون رو از بر بکنه. ولی خب هیچ جای شک و تردید نباید داشته باشیم. این رژیم خودش ریشه خودش رو میخشکونه و تا ابد به تاریخ وصل میشن و از شر این خرافات و مسائل که تو این 43 سال با مغز ما فرود کردن برای همیشه راحت میشیم. خب پس امیدوارم که شما عزیزان به این توصیه بنده دقت بکنید. برای سلامتی خودتون این 10,000 قدم در روز تا مدتی که این رژیم سرنگون میشه هر روز انجام بدین، چرا که این تأثیرات خیلی زیادی در روی سایرین خواهد داشت برای خود شما و نظاره‌گر نباید باشیم دوستان. کسانی که در هر شرایطی سکوت کردن، حتی عده‌ای اینقدر سخت‌دل شدن که یک ابراز همدردی و خشک و خالی نمی‌کنن. حالا اینا تعدادشون خیلی کمه و خوشبختانه روز به روز داریم می‌بینیم که کارگرها و نمیدونم همه اقشار مختلف به هر طریقی به مبارزین میپیوندن و این رژیم بدون تردید در آینده نزدیک سرنگون میشه. ولی خب ما نبایستی بی‌طرف باشیم به نسبت به مسائل، چرا که هم کشورمونه، هم هموطنانمون هستن و هم نمیتونه آدم حتی در یک کشور دیگه هم که باشه همچین مسئله پیش بیاد آدم سکوت کنه. سکوت یعنی ترس، سکوت یعنی حمایت کردن از این حکومت. به هر حال امیدوارم که حتی در یک جای یک جمله میتونه وظیفه شما باشه. همه ما به یک اندازه‌ای بایستی برای رسیدن به آزادی یک گامه هرچند کوچک برداریم. حالا یک جا ابراز همدردی است، یک جا یک شعار، یک جا یک پیاده روی کردن، حتی میتونه کمک بکنه به پیروزی. خب همینجوری که میدونیم متاسفانه به خاطر این اعتراضات و تظاهرات هموطنان خیلی زیادی شهید شدن و
از همه مهمتر عده خیلی زیادی مجروح شدن و زخمی شدن. باعث همکاران پزشک و کادر درمان از پرستار گرفته تا حتی همکاران فیزیوتراپیست در بین گروه و فامیل و اقوام و هر جایی که مشغولن یک جورایی اعلام آمادگی بکنن که برفرض اگه یک همسایه‌ای بچه‌ش مجروح شده سریع اعلام کمک کرده باشن و بتونن به اینا رسیدگی بکنن، چرا که میدونیم خیلی‌ها به خاطر ترس از جونشون به بیمارستان درمانگاه هم مراجعه نمی‌کنن که امیدوارم کادر درمان همیشه در همه جا اعلام آمادگی شده باشه و یک هماهنگی ایجاد بشه در گروه‌های مختلف به طرق مجازی که هر محله‌ای بدونن اگه کمک لازم شد به فلان دکتر پرستار یا همکار دیگه کادر درمان میشه مراجعه کرد. و همینجا بازم جا داره که از همکاران پزشک ایرانی تشکر بکنم که در برنامه هفته قبل اعلام کردم که یک بیانیه خیلی خوبی دادم بیرون، همکاران دندان پزشک، همکاران روانشناس و ده‌ها رشته دیگه پزشکی و توانبخشی که امیدوارم همشون به طور قاطع این جنایات این رژیم رو محکوم بکنن و به دنبال حق و حقوق همکاران خودشون باشن. خوشبختانه امضا کنندگان بیانیه همکاران پزشک از 3000 نفر رد شده که بنده هم از همینجا از شما همکاران پزشکی که با این شهامت و شجاعت این جنایات را محکوم میکنید تشکر میکنم و امیدوارم که سایر رشته‌های توانبخشی و پزشکی هم بیان این جنایات رو محکوم بکنند. در رابطه با زخمی ها همونجوری که اشاره کردم، پس یک سری گلوله میخورن، یک سری میافتن، یک سری با باتوم و غیر ضربی میخورن. برای اینکه اینو به طور خلاصه برایتون بگم که همه یاد بگیریم، ببینید دوستان، اول از همه هر جا یک مجروح یا یک زخمی دیدیم بایستی اول نگاه بکنیم ببینیم یکی هوشش سر جاشه یا نه بیهوش افتاده. اگه بیهوش افتاده که بایستی حتما در هر شرایطی هست اینو به کادر درمان برسونیم، به پزشکی دکتری جایی. ولی اگه معمولا خب بیهوشی خیلی کم پیش میاد مگه سانحه خیلی شدیدی باشه، اگه کسی افتاده رو زمین بایستی اولین کاری که میکنیم ببینیم آیا ضربه‌ای به سر و ستون فقرات خورده یا نه. برای این کارم یکی از ساده ترین راه ها اینه که از فرد مجروح یا زخمی بپرسیم آیا جایی در قسمت ستون فقرات و کمر و سینه و سر و گردن درد میکنه یا نه. که اگه درد میکنه باز بایستی ما حتما شرایط خاصی را ایجاد بکنیم که آسیب و زخم اینو بدتر نکنیم. اگه نه در قسمت سر و گردن مشکلی نداشت دیگه کار ما راحت تر میشه. حالا اگه در قسمت سر و ستون فقرات آسیبی داشت حتما بایستی با یک بلانکارت، یک پتوی، 4 تا روسری اینها رو قشنگ اگه شرایط امکان داره که دست نزنیم به آمبولانس اینا زنگ بزنیم. ولی خب متاسفانه میبینیم به آمبولانس هم زنگ بزنی 4 تا مأمور کثیف و بیشرف از توش در میاد به جای اینکه، و همین باعث شده که کادر درمان از اینا متنفر بشه. کادر درمان داره میگه در این گروه ها همه میگن ما چرا آمبولانسی که بایستی برای درمان باشه سوء استفاده قرار میگیره. به هر حال اگه امکانش بود آمبولانسی دکتری بیاد بالا سرش، ولی اگه نبود و جان فرد در خطر بود چاره نیست، بایست با بلانکارت و یا پتویی منتقل بشه به یک جای سیف. اگه خونریزی دیدیم دوستان بایستی سریع با یک دستمالی روسری، حتی هیچ هم نبود با دست اونجا خونریزی رو محکم فشار بدین، یکی با دستاش نگه داره خونریزی کم بشه، قطع نمیشه در جا ولی از خونریزی بیشتر جلوگیری میشه، و یکی دیگه سریع با یک کمربندی با یا یک شالی روسری بالای اون قسمتی که خونریزی شدید داره را ببنده. برفرض اگه اینجا زخم شده خون شدید میاد بایستی اینجا رو با دستمال ببندین که خون کمتر بیاد، و بعد یک زخم یا یک روسری همون جای زخم میذارید و باز یک روسری یا یک باندی چیزی روی همونجا میبندین تا به دکتر برسه. برای انتقال باز اگه طرف یک پاش برفرض مجروح شده
یه دستشو میگیری قشنگ زیر دستش میندازی، یه دست دیگهش روی گردنتون، روی پایی که سالمه لنگان لنگان میبرین تا به یک جایی برسه. اگه کسی نمیتونه اصلا راه بره، بایستی به این حالتی که در این عکس میبینین از زیر بغل بکنید که چندین مدل بغل کردن و بردن به یک جای امن هست که یکی از بستگی داره که آیا شما قدرت اینو دارین ندارین. اگه تنهایی میتونید که به این مدل بغل میکنید میبرین، اگه نمیتونین 2 نفری سر یک نفر دیگه رو صدا بزنید، 2 نفری هر کدوم یک طرفشو بگیرین ببرین. و در مدل های مختلف، یکی مثلا بسکی داره میتونه پشت سر باشه، یکی جلو این حالت رو بگیرید ببرید. یک مدلی هست که اگه میتونستیم بلندش بکنین قشنگ مال آتش نشانی هاست که با این مدل میبرین بالای شونتون. مسئله دیگه ای که خیلی حائز اهمیته در رابطه با گاز اشکاوره که مرتب همه جا پرتاب میکنن و بهترین کاری که بایستی بکنید این 4 تا نکته را رعایت بکنید. یکی این که آب دهنتون رو اصلا قورت ندین که بیشتر بره توی داخل بدن. دوم از همه، اولین کاری که میکنید یک شیشه آب داشته باشین با خودتون، سریع چشمها رو بشورید که برای اونم سر رو میبرین به عقب، قشنگ شیشه آب رو میرزین توی چشم. ولی یک کار ساده ای که میتونید انجام بدین اینه که شما همیشه این 2 تا ماده را راحت میتونید از داروخانه بگیرید، یکی مگنیزیم هیدروکسید، یکی هم آلومینیوم هیدروکسید. این 2 تا را از داروخانه بگیرید. این شیشه هایی که سرشون باریکه 50% آب، 50% یا مگنیزیم هیدروکسید یا آلومینیوم هیدروکسید، اینا رو با آب قاطی بکنید، هم بزنید. یه شیشه از اینا تو جیبتون داشته باشید. هر کی دیدین گاز اشکاور بهش صدمه زده، سریع توی چشماش بریزید با این که خیلی کمک میکنه، هم امنه هم در جا مشکل رو برطرف میکنه. و بعدم که رفتین خونه هم سریع باید دوش بگیرین که از لای موها و همه جاتون بدنتون بره بیرون. به هر حال دوستان، هر جا که هستیم با کوچکترین کمک بتونیم به وظیفه و سهم ملی خودمون انجام بدیم تا بعداً در پیش دوست آشنا و همکار و بچه هامون شرمنده نشیم، چرا که یکی از این نوجوانان میتونه بچه شما و من و اقوام شما و من باشه دوستان. و این رژیم نشون داده که هیچ رحم نمیکنه و خشونت رو به نهایت برده. پس سکوت شما یعنی عمر طولانی تر برای این رژیم، ولی هیچ شکی نیست که پیروزی نزدیکه. شما بایستی در هر جا که هستین یک مقدار حداقل کمکی رو انجام بدیم تا با همدیگه به پیروزی برسیم. واقعا بنده شخصا دوست داشتم اونجا بودم و هر روز میرفتم اعتراضات، ولی خب متاسفم که نیستم. ولی از این راه دور هم هرچی که در توان داشتم، چه تظاهرات چه صحبت‌های گروه‌های مختلف و غیره، همراهیمو کردم. این مهمه که آدم سکوت نکنه. رسوا کردن این رژیم، رسوا کردن مأموران نفوذی این رژیم، اطلاعاتی‌های این رژیم که این همه فشار به ما آوردن، اینا بایستی رسوا بشن. هر کی به اندازه کافی بایستی سهمشو انجام بده، وظیفه‌شو انجام بده تا همه با هم دیگه به پیروزی برسیم. امیدوارم که این روزهای هم تاریک و هم رو به روشنایی رو هر چه زودتر پشت سر بگذاریم و در آینده نزدیک همه با هم دیگه جشن پیروزی را برپا کنیم. امیدوارم که هر جا هستیم مواظب خودتون باشین و با این توصیه هم که بهتون کردم تونسته باشم کمکی کوچیکی به سلامتی شما کرده باشم. تا برنامه بعد و هفته بعد که امیدوارم این رژیم سرنگون شده باشه، شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.